توجه کنید بی پدر و مادر بودن این حماسی‌های فلسطینو، خودشون یک بم میذارن توی ماشین کهنه. البته من نمیدونم این فیلم جدید یا قدیمه کاری نداریم، ولی یه بم میذارن توی ماشین رو منفجر میکنن. بعد یه دم که اونجا منتظرن، بعد از اینکه ماشین منفجر شد میرن نزدیک ماشین، میفتن رو زمین و میخوابن که مثلا این بم منفجر شده و ماها زخمی شدیم و از این حرفا. و اینم یعنی اسرائیلیا با راکت زدن، حالا بمباران کردن یا هر چی که زدن، این ماشین رو به این روز در آوردن و مردم عادی رو حالا کشتن و زخمی کردن. بعد از دیگران هم میخوام بیان که حالا یه فیلمبرداری بکنن یا ملت معمولی بیان کمک کنن که اینا در این بمبگذاری یا در این حمله هوایی زخمی شدن و میریزنشون توی این نهونه و در راه هم که بهشون نمیدونم از این دواگلیا میمالن و رنگ قرمز و مقدارگیری و اینا که اینا زخمی هن که بعد میبرن جلوی خبرنگارا که اینا از در اون حمله هوایی یا حمله راکتی اسرائیل اینجوری زخمی شدن. یه همچین بی پدر مادرهایی هستن که به زندگی و ایران جمهوری اسلامی طرفدار اینهاست و اینها رو حمایت میکنه.